معنی نداره. علما میگن انسان عاشق از 4 چیز معشوقش خسته نمیشه و سیر نمیشه. یکی از نگاه کردن به صورت کسی که واقعا جانانه خاطرخواهشه و دوستش داره. درسته؟ چیز طبیعیه دیگه. شما وقتی به نماز می‌ایستید میگید انی وجهت وجهی، خدایا من صورتم، و منظور اینجا صورت دلته، چهره دلته. خدایا من چهره دلمو مقابل تو قرار دادم. ما با این صورت فقط در مقابل خدا نایستادیم. قبله یعنی در مقابل رب العزت و الجلال ایستادن. این دعای استفتاح خیلی زیباست. من با صورت دلم در مقابل تو ایستادم. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. تو خیلی زیبایی، تو خیلی دوست داشتنی هستی، تو خیلی بزرگید، تو خیلی دلربا هستید. اینطوری با خدا حرف بزن، گپ خودمونی بزن. قرار نشده همه عبدالستار دعا بخونه به عربی ما بگیم آمین. دعای خیلی خوبی میخونه. قرار نشده همه دیگران حرف ما را از طرف شما به خدا بزنن. الله که نیاز به واسطه نداره. خیلی خودمونی حرف بزن با الله. بهش بگو اگه تو منو قبول نکنی کجا برم. اینطوری حرف بزن. تو خدای منی، تو رب العالمینی، من که کسی دیگه ندارم. من پناه آوردم این نصف شب به خانه تو، خانه امید من اینجا. تو هم رب منید، منم بنده تو هم. حالا یک زمانم اشتباهی کردم، دوباره فهمیدم که راه فقط همین راهه. در درگاه ما دل را یک دله کن، آنچه غیر از ماست آن را یله کن. یک صبح به اخلاص بیا بر در ما، اگر کار تو بر نیامد آنگه گله. اینطوری حرف بزن. خدایا آمرزیدن مطیعان چه کار است؟ اگه همه آدمای خوب تو بیامرزی و تحویل بگیری چه کاری آخه؟ و کرمی که به ما گناهکاران نرسد چه مقدار است؟ اگر کرم تو و سخاوت تو و رحمت تو و بخشش تو در حد انسانهای خوب باشه، این خیلی ناچیزه. خدای نگاه به بدی ما مکن، ما بد کردیم. نگاه به خوبی خودت بکن. تو خوبی، تو که بدی نمی کنی، تو که عقده‌ای نیستید. حالا ما اشتباه کردیم، ما بد کردیم، الان هم داریم معذرت خواهی میکنیم دیگه. اگه شهوت تو در ما گذاشتید، اگه غفلت هست دیگه، شهوت خدا گذاشته، فراموش خدا گذاشته. ولی ما الان یه تلنگری بر ما وارد شده. تو این ماه مبارک رمضان یه بیداری ایجاد شده. تا بیدار شدیم آمدیم در خانه تو، سبحان الله، راه دیگه نرفتیم. الله هم تعصب داره نسبت به بندگانش، خیلی تعصب داره. الله به ابلیس گفته تو 1 سال، 2 سال، 30 سال، 40 سال بندگان منو گمراه میکنید، فکر میکنید که به قول زنجیر کشیدید، دیگه مطیعتان مالتان، از من گرفتید. ولی من یه داغی بر دلت میذارم. بعد از 40 سال 50 سال که این بنده منو شکار کردید، در قبضه خودت گرفتی، یه لحظه یه جرقی براش ایجاد میکنم، یه توبه نصیبش میکنم، تلاش 50 سالت رو بر باد میدم. من اجازه نمیدم بندگانمو ازم بگیرید. الله غیرت داره، تعصب داره نسبت به بندگانش. این تعصب خدا نسبت به بندگانش و مهرورزیش. خدای نگاه به خطاهای ما مکن.
به اشتباههای ما مکن، به گناههای ما مکن، نگاه به اون رحمت بیکران خودت بکن که از خشمت سبقت گرفته. سبحان الله. یک قطره رحمت تو میتونه گناه 100 ساله ما رو برباد بده، ذره ذره بکنه، بسوزونه. این توبه واقعا یک واژه خیلی عالیه. توبه زیباترین واژه در لغتنامه ها توبه هست. توبه یعنی امید، یعنی امید به زندگی، یعنی حیات دوباره، یعنی تولد دوباره، یعنی خود را پیدا کردن، هویت بخشیدن دوباره. امشب یک کتابی میخوندم از شیخ دکتر عائض القرنی، متفکر، شخصیت بزرگیه. کتاب درباره امیدواریه. انسان باید امیدوار باشه به رحمت رب العالمین. نگو من خیلی گناه کردم، نجس شدم، آلوده شدم. 2 نفر حق ندارن این حرفو بزنن. یکی خودت حق نداری به خودت بگی من دیگه نجس شدم، پلید شدم، خدا منو نمیبخشه. حرام کسی بندی از بندگان خدا به خودش این حرفو بزنه، حرام، ممنوعه. نفر دومم کسی حق نداره به کسی بگه من حق ندارم به تو بگم. اگر یک مستک سکرانی تو کوچی دیدم که عربده داره میکشه، حق ندارم ای نجس پلید پست، خدا تو رو نمیبخشه. هر لحظه احتمال داره اون فردا توبه بکنه، من برم جای اون بیاد جای من. این جرأت رو به خودتون ندید که به کسی با 4 رکعت نمازت بگی خدا فلانی رو نمیبخشه، حتی که همیشه سکرانه. اگه دوستش دارید تلاش بکن که اونو نجات بدید، ولی قضاوت حق تو نیست، اونو نمیبخشه. تو چی کاره هستی تو رحمت خدا؟ اینقدر شرابخوارا و عیاشا و هنرپیشه ها و خواننده هایی که یک عمر عیاشی کردن آمدن شخصیت های بزرگی و دعوتگران و مصلحان بزرگی شدن. خیلی از اون مغرور نماها به عبادت های که داشتن مغرور شدن با عبادتشون، درباره بندگان خدا قضاوت کردن، رفتن جای اونا، منحرف شدن. کی میدونه فردا چی میشه؟ اونی که داره عبادت میکنه باید گریه بکنه خدای قبول بکن، منو ثابت قدم بکن. علما میگن تواضع و گریه و زاری با گناه خیلی بهتر از تکبر و خودخواهی با عبادت. این در بازه، برای همه بازه. اینجا خانه خداست، خانه من نیست که تو رو اجازه بدم دیگری رو اجازه ندم. کسی حق نداره چپ چپ به کسی نگاه بکنه. بعضی موقع اگر یه برادری احتیاط داره یا یه وقتی دیدی میشه پیکی زده یا کاری کرده تو صف نماز ایستاده، چپ چپ بهش نگاه میکنن. این اینجا چی میخواد؟ این معتاد آمده اینجا چه کار کرده؟ چی میخواد اینجا؟ حتما آمده تو مسجد کفشی بدوزه، دمپایی بدوزه، فلان. چرا اینطوری فکر میکنید؟ این آمده اینجا چی میخواد؟ یکی از سردسته های بزرگ راهزنان، اگر اشتباه نکنم عیار، این زمانی رفته بود شب روی دیواری که بپره تو خانه. سبحان الله. رو دیوار منتظر بود که بپره تو خانه. یک دفعه صدای آیی از داخل خانه شنید که صاحب خانه شب به نماز ایستاده بود. زمانی که این رفته بود چه؟ اون خانه رو بزنه. قدیم خود دیگه برقی نبوده، سر صدایی نبوده، خلوت. رو دیوار نشسته بود که بپره. یک دفعه صدای آیه شنید که بعد از سوره هم اون صاحب خانه داره میخونه الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. آیا وقتش نرسیده کسانی که مؤمنن، مسلمانن، بر بگردن و دلهاشون بتپه و بلرزه برای خدا؟ وقتش نرسیده؟ هی میخواست بپره، دوباره اون آیه تکرار میکرد. سبحان الله. نمیفهمید که دزد آمده. اون نماز بخوند، برای هر شبش بود، نماز شب میخوند. و بار سوم 2-3 بار که تکرار کرد، بار سوم گفت بله. اون دزده که رو دیوار بود گفت بله وقتش رسیده که ایاز توبه بکنه و بر بگرده به سوی خدا. به جایی که بپره به داخل خانه، پرید به بیرون خانه و مسیرش عوض شد و یکی از قضات بزرگ و شخصیت‌های بزرگ جهان اسلام شد. یک راهزن
انسان نباید ناامید بشه، امیدتو نباید از دست بدید. این کتاب ناامیدی عایض القرنی حتما بخونید، داستان‌های خیلی ارزشمندی درش از واقعیت‌ها و از صحابه و از پیامبران و شخصیت‌ها درش بیان میکنه. میگه کشتی تو بیابانی میرفت، تو صحرا تو دریا میرفت، هوا طوفانی شد، کشتی غرق شد. شخصی در تلاطم امواج همجور گاه وقتی میرفت زیر آب، گاه وقتی میآمد بالا، تا اینکه نجات پیدا کرد به ساحل، تو یک جزیره غیر متروکه غیر مسکونی. وقتی که تو اون جزیره قرار گرفت از خود بیخود شد. یک دفعه چه؟ بعد از چند ساعتی که به هوش آمد، دو زانو نشست، دست بلند کرد، دعا کرد خدایا منو نجات بده. تو این جزیره دور افتاده غیر متروکه غیر مسکونی دعا کرد و تلاش کرد، امیدشو از دست نداد. تا اینکه چند مدت گذشت، گفت امروز یه چیز پخته‌ای بخورم، آتش روشن کرد و همین اطراف میگشت. یک دفعه دید که کلبه داره میسوزه. کل اون غذاش و کلبه و جایی برای مسکنش بود و آرامشش بود همه ویران شد. اینجا خیلی نگران شد، دست بلند کرد بارالله، حالا تو این جزیره مدروکه کلبی داشتم، همونم سوخت، این چه امتحانیه فلان. و بالاخره شروع کرد به گریه و زاری. در همین اثنا خوابش برد. بعد از اینکه گریه و زاری کرد، یک دفعه دل حاضر کرد، چشمش باز کرد که یک کشتی در افق داره میاد. آمد نزدیک ساحل، قایقی فرستاد. قایق که آمد گفت شما برای چی آمدید؟ گفتیم آمدیم شما را نجات بدیم. گفت از کجا فهمیدید که من اینجا تنهام، کسی ندارم، نیاز به نجات دارم؟ گفت همین کلبه، همین دودی که به آسمان ما رد می شدیم، مسیرمون رای دیگه بود، دودی دیدیم تو این جزیره، فکر کردیم که کسی نیاز به نجات داره، به هوای این دود آمدیم، تو رو پیدا کردیم. تعجب کرد چطوری فهمیدی من اینجام؟ بعضی موقع سختی های تو زندگی ما و شما پیش میاد، ناامید میشیم، قضاوت میکنیم درباره خداوند. خدا کلبش سوزان که دود به آسمان بره، کشتی که تو مسیر دیگه داره میره، این دودو میبینه، میاد نجاتش میده. اون موقع ناراحت بود که چرا کلبش سوخته. واقعا اون لحظه‌ای که دیگه نفست کم آوردید، دیگه به گفته خودمون بریدید، نفس کم آورده تو زندگی، ناامید نباش. یه سختی، یه چیزی پیش میاد، یه چیز دیگه بهت میده خداوند، یه چیز ازت میگیره، یه چیز دیگه بهت میده. خب نماز وتر رو میخونیم. بعد از نماز وتر چون وقت هست، به مدت 10 دقیقه اونایی که دوست دارن بعد از نماز وتر و دعا بنشینن. اون 10 دقیقه ساعتهای خلوته. هر کسی دوست داره به زبان فارسی، به زبان خودش، کردی، بلوچی، ترکی، به هر زبانی که دوست داره با الله گپ بزنه، فکر بکنه خودش تنها تو خانه خداست، کسی هم واسطه نداره، وقتم برای سحری زیاد. این 10 دقیقه دیشب تصمیم گرفتیم با مشورت دوستان، پیشنهاد شیخ ماجد، 10 دقیقه بعد از نماز وتر میشینیم. ما هر کسی خلوت میکنه با خودش، با خدا راز و نیاز داره، به زبان فارسی میخواد دعا بکنه برای خودش، برای خانوادهش، برای دوستانش. چون خداوند گفته در وصف مؤمنین و بالاسحار هم یستغفرون، در وقت سحر این مؤمنین واقعی هستن که مشغول استغفارن، ذکرن، تسبیحات هستن. جزاکم الله خیر، موفق و مؤید و سربلند باشید.